پادشاهی از وزیرش پرسید: چرا همیشه خدمتکارم از من خوشحال تره در حالی که هیچ چیزی نداره و من پادشاه که همه چیز دارم حال و روز خوبی ندارم؟ وزیر گفت: سرورم، شما باید قاعده 99 را امتحان کنید. پادشاه گفت: قاعده 99 چیست؟ وزیر گفت: 99 سکه طلا در کیسه‌ای بذار و شب آن را پشت درب اتاق خدمتکار بگذار و بنویس: این 100 دینار هدیه هست برای تو. سپس در را ببند و نگاه کن چه اتفاقی رخ می‌دهد. پادشاه این کار را انجام داد. خدمتکار کیسه را برداشت و موقعی که به خانه رسید سکه ها را شمرد. متوجه شد یکی کم دارد. پیش خود فکر کرد که آن را در راه گم کرده است. همراه با خانواده‌اش کل شب را دنبال آن یک سکه طلا گشتند و چیزی را پیدا نکردند. خدمتکار ناراحت شد از اینکه یک سکه را گم کرد. پریشانی به سراغش آمد با آنکه همه سکه‌های دیگر را در اختیار داشت. روز دوم خدمتکار پریشان حال بود. چرا؟ چون شب نخوابیده بود. وقتی که پیش پادشاه رسید چهره‌ای درهم و ناراحت داشت و مثل روزهای قبل شاد و خوشحال نبود. پادشاه اون موقع فهمید که معنی قاعده 99 چیست. قاعده 99 اون است که همه ما 99 نعمت در اختیار داریم که خداوند به ما هدیه داده است و تنها به دنبال یک نعمت هستیم که به نظر خودمان پنهان است و در تمام دوران زندگیمان دنبال اون یک نعمت گم شده می‌گردیم و خودمان را به خاطر اون ناراحت می‌کنیم و فراموش کرده ایم که چه نعمت‌های دیگری را در اختیار داریم. با عشق برای قدردانی از پروردگار بنویس: خدایا سپاس.